سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه برنج آبکش رو ببینیم. یه برنج خوش از رو و خوشمزه. آبکش کردن برنج خیلی راحت و زمان زیادی لازم نداره. فقط کافیه که نکاتش رو رعایت کنی. همچنین توی این ویدیو طرز تهیه این ته‌دیگ مجلسی هم با هم میبینیم. من میخوام از 3 پیمونه برنج ایرانی استفاده کنم. تهیه برنج خوب و مرغوب تو نتیجه کارتون خیلی تاثیر داره. ببینیم بهتره که برنج از سر خورده نداشته باشه و کاملا یه دست باشه. سعی کنین تو انتخاب برنجتون دقت کنین و از برنج ایرانی مرغوب و با کیفیت استفاده کنین تا نتیجه بهتری بگیرین. من از یه پیمانه استاندارد برای اندازه‌گیری استفاده کردم. میتونین از یه پیمانه سرخالی یا 160 گرم برنج هم استفاده کنین برای هر نفر، اما من از یه پیمانه پر استفاده میکنم. خب برای شروع برنج پاک شده رو 3 بار میشورم. بهتره برای شستن برنج از آب گرم استفاده نکنین و برنج رو با آب سرد یا ولرم رو به سرد یا با آب همدمای برنجتون بشورین. همچنین حین شستن برنج رو چنگش نزنین و خیلی آروم بشورین و زیر و رو کنین برنجتون رو تا خورد نشه. من برنج رو 3 مرتبه میشورم تا آب برنج از اون حالت کدری در بیاد. اگه نیاز بود میتونید 4 بارم بشورین برنجتون رو. خب حالا برای خیس کردن برنج از حدود 6 پیمانه آب استفاده میکنم. توی این مرحله هم از آب گرم استفاده نکنید. برای پخت برنج آبکش حتما باید برنج رو حداقل 2 ساعت تو آب نمک خیس کنین. البته انواع برنجا با هم فرق میکنن و یه سری از برنجا زمان بیشتر نیاز دارن که خیس بخورن. حالا بهش 2 قاشق غذاخوری نمک اضافه میکنم. اگه توی این مرحله به برنجتون نمک اضافه نکنین، مقاومت برنجتون کم میشه و سریع میشکنه و خورد میشه. خب من نمکم اضافه کردم. نیازی به هم زدنم نداره. اگه میخواین برنجتون ظاهر خیلی بهتری داشته باشه، پیشنهاد میکنم که حتما از سنگ نمک استفاده کنین تا برنجتون حین جوشیدن ظاهرش رو از دست نده. خب من اجازه میدم که برنجم حدود 3 ساعت تو آب نمک خیس بخوره. بعد حدوداً 3 ساعت من داخل یه قابلمه بزرگ آب ریختم و گذاشتم جوش بیاد. بهش 2 قاشق نمک اضافه میکنم. شما نسبت به مقدار آب و نوع نمکتون توی این مرحله به آبتون نمک اضافه کنی تا بی‌مزه نشه برنجتون. خب حالا آب روی برنج رو که حدود 3 ساعت خیس کردم خالی میکنم و میریزمش داخل آب. بهتره که برای پخت برنج از ظرف بزرگ استفاده کنین تا برنجتون جای کافی برای پخت داشته باشه و دون در بیاد. خب حالا خیلی آروم برنج رو هم میزنم تا به هم نچسبه. ببینی از کف خیلی آروم قاشق رو حرکت میدم و سریع هم نمیزنم که برنجم بشکنه. حالا در ظرف رو میذارم تا سریعتر جوش بیاد و بعد اینکه جوش اومد درش رو برمی‌دارم تا سر نره. حواستون باشه که حرارتم رو بیشتر حالت بزنید تا سریع جوش بیاد، چون شعله کم و حرارت پایین باعث میشه که برنجتون دیر بپزه و خمیر شه. خب برنجم از سریع جوش اومد. در ظرف رو برمی‌دارم و کفش رو میگیرم و اجازه میدم که برنجم تا زمانی بپزه که نرم شه و مغز برنجم یه مقدار زنده بمونه. زمانش هم بستگی به برنجتون داره و باید تستش کنی. برای برنج من حدود 7-8 دقیقه پخت کافیه. برای سفیدتر شدن و بیشتر قد کشیدن برنج میتونین از یه قاشق آب لیمو هم استفاده کنین. برای اینکه بفهمین برنج آماده شده یا نه میتونین از برنجتون بردارین و تست کنین. اگه در حدی پخته که برنج نرم شده اما مغزش هنوز یه مقدار سفته، بهترین زمان برای برداشتن برنج. برای اینکه برنجتون بیشتر ری کنه و قد بکشه میتونید زمانی که داره غل میخوره یه مقدار بهش آب سرد اضافه کنید تا از غل بیفته و زمان بیشتر بمونه تو آب و تا دوباره شروع کنه به غل خوردن برنجتون بیشتر قد بکشه و ری کنه. ببینین دوباره سریع شروع کرده به غل زدن. این شوک و زمان اضافی باعث میشه که برنجتون بیشتر قد بکشه. ببینین بعد حدود 7 دقیقه برنج من آماده است و فقط یه مقدار مغزش سفت مونده. میتونی این شکلی تستش کنی. باید دونه برنجتون یه مقدار نرم شه اما مغزش یه رگه سفتی داشته باشه. ببینید یکی از نشونه‌های آماده شدن برنج همینه. برنجا اومدن رو سطح آب شناورن و با غل آب هی زیر و رو میشن. توی این مرحله سریع برمی‌دارم آب کشش میکنم، چون اگه حتی چند ثانیه دیرتر آب کشش کنم برنجم دون در نمیاد و خمیر میشه.
بعد اینکه برنج رو ریختم تو آبکش، روی برنجم آب گرم میدم تا لعاب برنج رو بگیره. روی برنجتون آب سرد ندین توی این مرحله، چون باعث میشه که برنج دیرتر دم بکشه. و اگه نمک یا لعاب برنجتون زیاده میتونین از آب بیشتری استفاده کنین. برنج رو تو آبکش هم به این شکل یکم زیر و روش کنین تا هم آب اضافیش گرفته شه و همین که برنجا یکم از هم جدا شن و فضای خالی ایجاد شه بین برنجا. برای ته‌دیگ مجلسی میتونید یه نون تافتون یا هر نون دیگه‌ای که دوست داشتین به اندازه کف قابلمه‌تون برش بدین و به این شکل به 6 یا 8 قسمت برشش بزنید. حالا کف ظرفم روغن میریزم و ته‌دیگ دلخواهم میذارم. حالا برنج رو به این حالت میریزم رو ته‌دیگم. برنج رو بهتره که به حالت گنبدی بریزین تا هم بهتر دم بکشه و هم که به دیوار ظرفتون نچسبه. و بعد اینکه برنج رو ریختید، برای تمیز کردن آبکش یا کفگیر نکوبینش لبه ظرفتون، چون باعث میشه که برنجا رو هم بخوابن و فشرده شن و فضای خالی بین برنجا پر شه. حالا چند تا سوراخ میذاریم تا بهتر دم بکشه. اگه برنجتون رو زنده برداشتین، از دور ظرفتون نصف استکان آب داغ بریزین تا حین پخت بخار کنه و برنجتون بهتر دم بکشه. یه مقدار روغنم میریزم. روغن زیادی نمیریزم که بعد پخت بهش اضافه کنم. حالا رو حرارت متوسط رو به بالا در ظرف رو میذارم که بخار کنه. بعد که بخار بالا اومد، حرارت رو کمتر میکنم و دم کنی میذارم. و اجازه میدم که با حرارت کم حدود 45 دقیقه بپزه و دم بکشه. خب بعد 45 دقیقه برنجم دم کشید و آماده است. حالا میتونین روش روغن یا کره حیوانی بذارین. در ظرف رو میذارم که آب شه. خب اینم از برنج خوش عطر و خوشمزه و نرم ما. هم خوب قد کشته و همین که دون در اومده. ببینید چه خوب ری کرده و بلند شده. وقتی که برنج رو میخوایم بکشین تو دیس، سعی کن که برنجا رو خورد و له نکنین تا ظاهر بهتری داشته باشه برنجتون. یه برنج ایرانی خوش عطر و بو خوشمزه. به یه مقدار از برنجم هم زعفران اضافه میکنم. و یکم روغن میریزم تا براق‌تر شه. اینم از ته‌دیگ مجلسیمون. فوق‌العاده خوش رنگ و خوشمزه. ببینید چه راحت ته‌دیگ‌ها از هم جدا میشن. دوستای عزیزم، ممنونم از همراهیتون. لطفاً اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم با خبر بشین.